سلام، خوش اومدید به جلسه هفتم از آموزش وبفلو. خب در جلسه پنجم ما شروع کردیم به ساخت یک هیرو. هدف اون بود که در جلسه 5 فقط یک هیروی ساده طراحی کنیم. برای این کار نیاز داشتیم که یک سکشن در کنوس قرار بدیم و سپس داخل آن دیولاک بذاریم و دیولاک رو شروع کنیم به استایل هیر. اولین چیزی که نیاز داشتیم یه بک‌گراند برای دیولاکمون بود که رفتیم سراغ بک‌گراند. یک ایمیج انتخاب کردیم و تنظیم کردیم، داخلش قرار دادیم. سپس یک اوورلی روی اون ایمیج قرار دادیم که بتونه یه مقدار تیرگی بگیره تصویر و باعث بشه که نوشته هامون بهتر دیده بشه. سپس رفتیم سراغ المان های دیگه و قرار دادن المان های همچون هدینگ، پاراگراف و باتن داخل دیولاک نقش پرنت رو برای این المان ها داره. پس دیولاک رو استایل می‌کنیم. ابتدا لی اوت رو بررسی کردیم که دیسپلیش رو فلکس قرار دادیم، دیرکشنش رو و الاینمنتش رو تنظیم کردیم، پدینگ مناسب دادیم به دیولاکمون که نوشته ها کامل در میانه قرار بگیرن و بعد از اون قسمت تایپوگرافی رنگ دیولاک رو سفید کردیم که تمام نوشته هامون سفید بشن. بعد از اون رفتیم سراغ استایلهی تک تک المان ها. از عنوان شروع کردیم، گفتیم که عنوان یک پدینگ و مارجین ذاتی داره که تغییر دادیم به اون چیزی که مد نظر خودمون باشه. تایپوگرافیش رو تغییر دادیم، فونتش رو عوض کردیم، سایزش رو و آپشن های بیشتری رو براش گذاشتیم. همچنین برای پاراگراف مارجین و تایپوگرافیش رو تغییر دادیم متناسب با سلیقه خودمون. سپس رفتیم سراغ دکمه CTA یا هم کال تو اکشن و پدینگ مناسب رو براش قرار دادیم و در تایپوگرافی هم تغییراتی رو ایجاد کردیم و همچنین گفتیم اگر بخوایم میتونیم بوردرش رو هم کرو کنیم که انجام دادیم. و در جلسه ششم اومدیم در رابطه با رسپانسیو کردن و واحدها صحبت کردیم. گفتیم که بعد از اینکه ما می‌خوایم رسپانسیو کردیم و در هر دیوایسی دقت کردیم که تمام المان‌ها در مکان مناسب قرار بگیرن، نیاز هستش که واحد مناسب رو برای هر سکشنی اعمال کنیم. مثلا در اسپیسینگ دیولاک از واحدهای VW، VH و درصد استفاده کنیم. برای اسپیس دادن به نوشته هامون از M استفاده کنیم و همچنین برای فونت سایز هامون بهتره که از رم استفاده کنیم. فرق بین پیکسل به عنوان یک واحد مطلق با رم که یک واحد نسبی هست رو توضیح دادم و گفتم که رم به معنی روت EM هست، یعنی اینکه این واحد این یونیت نسبت داره به فونت بروزر یا HTML مون. پس اگر کاربری بخواد فونت بروزر خودش رو کم یا زیاد کنه، در صورتی که ما فونت نوشتهمون رو رم گذاشته باشیم، این نوشته های ما هم متناسب با بروزر کم و زیاد میشه سایزشون. و بعد در نهایت چک کردیم که در تمام دیوایس ها به خوبی نمایش داده بشه و رسیدیم به این جلسه که قرار در رابطه با اینتراکشن ها و انیمیشن صحبت کنیم. همچنین قرار یک استیتی به دکمه‌مون بدیم که اگر روش هاور کنیم یا نگه داریم موضوع روش، تغییراتی در استایلمون ایجاد بشه. همچنین وقتی روش کلیک بکنیم استیت پرست بگیره و دوباره تغییراتی در استایلش ایجاد بشه. اگر دوست دارید در رابطه با استیت ها و موضوع اینتراکشن ها و انیمیشن ها در وبفلو آشنا بشید، ادامه ویدیو رو مشاهده بفرمایید. خب حالا میخوایم وقتی روی باتن نگه می‌داریم، روی دکمه هاور می‌کنیم، نگه می‌داریم موضوع، استایلش عوض بشه، مثلا بک‌گراندش روشن بشه، فونتش رنگش عوض بشه یا هر استایل دیگه بگیرن. برای این کار نیاز داریم که از استیت ها استفاده کنیم که در جلسه پیشم بهشون اشاره کردم. تو قسمت کلاس سمت راست اگر روی این فلش کلیک کنیم تمام استیت ها دیده میشن. استیت هاور، پرست، فوکست. خب اگر روی هاور کلیک کنیم استیت هاور در کنار کلاس باتن قرار میگیره، به این معنی که در این حالت اگر استایل ها رو عوض کنیم این استایل ها مربوط به همین کلاس میشن ولی در استیت هاور. مثلا میایم رنگ بک‌گراند باتن رو میخوایم روشن کنیم، رنگ روشن به خودش بگیره، روشن‌تری بگیره. و تایپوگرافی رنگ نوشتهش رو میخوایم مثلا تیره کنیم. همچنین مثلا میخوایم بهش ویتش رو بیشتر کنیم، بولدش کنیم، سمی بولد کنیم.
حالا که این تغییرات انجام دادیم، در اصل این تغییرات، این استایل برای همین کلاس باتنه ولی در وضعیت هاور. کارمون که تمام شد، روی بیرون صفحه بیرون کلیک میکنیم که رو دکمه، وقتی رو دکمه حالا هاور میکنیم میبینیم که استایلش عوض میشه. رو پریویو میزنیم، میایم رو دکمه هاور میکنیم، رو دکمه نگه میداریم، استایلش عوض میشه به همین سادگی. حالا یه کار دیگه میخوایم یه کار دیگه انجام بدیم. روی دکمه دوباره کلیک میکنیم، میریم استیت هاور رو براش میاریم، میبینیم که استایل ها اینجا عوض میشه. میخوایم اسپیسش هم تغییر بدیم، مثلا از بالا میخوایم یه مقدار پدینگش بیشتر بشه. الان نیم رم هست، میخوایم 75 صدم رم بشه. خب حالا دوباره چک میکنیم تو پریویو، میبینیم که نوشته پایین میفته پایین یکم، ولی خیلی سریع این اتفاق انجام میشه. میخوایم یه مقدار زمان برای این اتفاق آرومتر باشه. خب برای این کار لازمه که ترانزیشن استفاده کنیم. ترانزیشن ها مربوط به افکت میشن. رو دکمه کلیک میکنیم، میاریم قسمت افکت، سکشن افکت. خب میبینیم که بخشی داره به عنوان ترانزیشن. یه ترانزیشن انتخاب میکنیم. ترانزیشنی که میخوایم انتخاب کنیم باید مربوط به همین استایل باشه که میخوایم بهش زمان بدیم. استایل ما الان 2 تا استایل برای موقع هاور دادیم. یکی این در 3 تا، یکی رنگ بک‌گراند رو کم رنگ کردیم، دوم رنگ تکستش رو پر رنگ تر کردیم و سوم پدینگ از تاپ بهش دادیم. پدینگ تاپش رو بیشتر کردیم. ما میخوایم پدینگ تاپی که بیشتر کردیم اون ترانزیشن رو اون اعمال بشه. خب پس میریم داخل این لیست انواع تغییرات، انواع تنظیمات، میریم قسمت پدینگ تاپ رو پیدا میکنیم و کلیک میکنیم. مدت زمانش رو 200 میلی ثانیه به صورت دیفالت گذاشته. ما میذاریم فعلا همین باشه تا بعدا اگه خواستیم تغییرش بدیم. خب حالا میایم پریویو، میریم روی دکمه، میبینیم که یکم آرومتر داره اتفاق میفته. یه زمان 200 میلی ثانیه طول میکشه تا این اتفاق انجام بشه. خب اگه بخوایم میتونیم باز مدتش رو بیشتر کنیم. رو دکمه کلیک میکنیم، این قسمت ترانزیشن رو، هم ترانزیشن که انتخاب کردیم، میتونیم مدت زمانش رو مثلا بکنیم 1000 میلی ثانیه. رو پریویو خیلی آرومتر اتفاق میفته، خیلی مدتش کم میشه، مدت زمانش خیلی بیشتر میشه و سرعتش خیلی آروم میشه. خب میذاریم رو همون حالت 200 باشه. دوباره پریویو چک میکنیم. بله خب این از بحث هاور بود. میخوایم وقتی رو دکمه کلیک میکنیم هم یه سری تغییرات دیگه رخ بده. خب الان رو دکمه رو انتخاب میکنیم، میریم تو قسمت استیت ها، استیت پرس رو انتخاب میکنیم. این به این معنیه که کلاس باتن میتونه استایل متفاوت داشته باشه در صورتی که در وضعیت پرس باشه. پس اگر باتن حالت پرس فشرده بگیره، استایلش تغییر میکنه. به چه استایلی؟ استایلی که الان مثلا انتخاب میکنیم. مثلا رنگش رو یه چیزی کاملا متفاوت تر میذاریم. خب تایپوگرافیش هم رنگش رو سفید مثلا انتخاب میکنم. بک‌گراندش رو پر رنگ تر میکنم. خب الان میخوام وقتی کلیک میکنم به این تبدیل بشه. حالا میریم تو پریویو، هاور میکنیم، خب هم بک‌گراندش عوض میشه، تکستش رنگش عوض میشه و مقدار پدینگ از بالا میگیره. حالا کلیک میکنم روش، دیدیم که در یه لحظه سریع رنگش عوض شد. این رو هم میتونیم بهش ترانزیشن بدیم، یعنی یه مقدار بهش زمان بدیم که دوباره بس لازم رو دکمه کلیک کنیم، قسمت افکت ها، یک ترانزیشن دیگه انتخاب میکنیم. تو این ترانزیشن قصد داریم که تغییر رنگ رو بهش زمان بدیم. خب تو قسمت بک‌گراند کالر، خب کلیک میکنیم، یکم زمان بیشتر طول میکشه، ولی خیلی به چشم نمیاد، ولی به هر حال مشخص میشه که رنگش عوض میشه.
خب الان برای دکمه دو تا استایل متفاوت قرار دادیم، یکی در وضعیت هاور، یکی در وضعیت پرس. حالا میریم سراغ متن عنوان و متن پاراگراف. میخوایم زمانی که پیج لود میشه، بعد از یک مدت زمان خیلی کوتاهی تأخیر، این متن عنوان ظاهر بشه و بعد از اون دوباره با تأخیر خیلی کوتاه دیگه پاراگراف ظاهر بشه. یعنی سریع دو تا دیده نشن. الان ما وقتی رو پریویو بزنیم سریع این دو تا متن دیده میشه. میخوایم یک زمان خیلی کوتاهی فاصله باشه از ظاهر شدن عنوان و بعدش هم پاراگراف. خب برای این کار نیاز داریم که بریم قسمت اینتراکشن ها. خب در گزینه اول المنت تریگر، یک سری تغییراتی در المان هایی که انتخاب میکنیم اگر رخ بده یک سری انیمیشن اجرا میشه. در گزینه دوم که پیج تریگره، به این معنیه که زمانی که پیج وضعیت پیج مثلا تغییر میکنه، این انیمیشن ها برای المان هایی که انتخاب کردیم اتفاق بیفتن. ما همین گزینه دوم انتخاب میکنیم، یعنی پیج تریگر، چون میخوایم پیج وضعیت پیج حالت لود شده تبدیل بشه. خب الان انتخاب میکنیم بین این گزینه‌ها گزینه مناسب انتخاب میکنیم. این حالت اولی که میگه موس حرکت کنه روی ویو پورت، زمانی که موس از بیرون وارد ویو پورت بشه اون انیمیشن رخ بده. گزینه دوم زمانی که پیج در حال اسکرول شدنه، وقتی پیج اسکرول میکنیم اتفاقات بیفته. گزینه سوم به این معنیه که زمانی که پیج لود بشه اون انیمیشن اجرا بشه. و گزینه چهارم زمانی که پیج اسکرول شده تمام شد اون انیمیشن اجرا بشه. خب ما گزینه سوم یعنی پیج لود رو انتخاب میکنیم. دو تا حالت داره، میگه زمانی که پیج شروع کرد به لود شدن اون انیمیشن هم شروع کنه به اجرا، یا اینکه نه زمانی که پیج لودش تمام شد اون انیمیشن حالا شروع کنه به اجرا. ما هم گزینه اول انتخاب میکنیم که زمانی که پیج شروع کرد به لود شدن اون انیمیشن ها اجرا بشن. خب یه انیمیشن رو استارت میزنیم، لازمه که انیمیشن خودمون بسازیم. پس رو قسمت اد انیمیشن کلیک میکنیم، حالا یه اسم براش انتخاب میکنیم، اسمش میذاریم فید این. حالا هر اسمی که دوست داریم میتونیم بذاریم. وقتی که اسم تعیین کردیم حالا اکشن رو میریم قسمت اکشن ها. خب میگه چه اکشنی میخوای اتفاق بیفته. ما میخوایم گفتیم اول وجود نداره بعد کم کم به وجود بیاد. اول یعنی این متن دیده نمیشه، بهتر اینجوری بگیم متن دیده نمیشه، بعد کم کم متن وضوح متن بیشتر میشه و متن دیده میشه. پس این مربوط میشه به قسمت اوپاسیتی، یعنی اول اوپاسیتی رو 0 باشه، یعنی اوپاسیتی رو 0، این اصلا دیده نشه، وضوحی نداشته باشه. در زمان 0 اوپاسیتی رو 0 قرار میدیم. خب این گزینه از اینیشیال استیت حتما که کلیک کنیم، یعنی به عنوان استیت اولیه‌مون که پیج لود میشه این اتفاق بیفته. من بعدا نشون میدم که اگر ما این تیک نزنیم چه اتفاقی میفته. فعلا درستش رو اجرا میکنیم، بعدا اینو تیکشو برمی‌دارم تا ببینید چه مشکلی ایجاد میکنه. خب حتما هم که المان رو انتخاب کرده باشید. اینجا میپرسه میگه این عمل میخواد رو کجا اثر بذاره؟ روی المان انتخاب شده. اگر المان انتخاب نکردید میخواد بر اساس کلاس انتخابش کنید، میتونید کلاس بزنید و رو اون تمام اون المان هایی که این کلاس رو دارن این انیمیشن اجرا میشه. ما میخوایم روی المانی که خودمون انتخاب کردیم اجرا بشه. خب فعلا در مرحله اول پس ما اومدیم گفتیم وضوح رو 0 کنه. حالا میریم اند کلیک میکنیم. خب باز دوباره اوپاسیتی، این دفعه میخوایم حالت 100% بگیر اوپاسیتی. حالا میریم زمان بندی ها رو مشخص میکنیم. گزینه اول دیلی هست، گفته یعنی بعد از چند ثانیه از اتفاق اول رخ بده. خب اتفاق اولی فعلا وجود نداره، این اولین اتفاقی میخواد رخ بده، پس 0. دیوریشنش چقدر باشه، یعنی تا چه مدت زمان این اتفاق بیفته، مثلا نیم ثانیه، 1 ثانیه. ما رو 1 ثانیه قرار میدیم. تمام. حالا میریم چک میکنیم، پلی رو میزنیم اینجا. این خیلی سریع اتفاق میفته. میتونیم زمانش رو بیشتر کنیم تا قشنگ واضح‌تر ببینیم. می‌بینید که خیلی زمان بیشتری طول کشید تا دیده میشه. خب مثلا میذاریم 3 ثانیه. حالا بریم سیوش کنیم بالا. خب و پریویو بزنیم. وقتی پریویو بزنیم این اتفاق میفته، چون پریویو معنی لود شدن پیجه. می‌بینیم که پیج لود شد و به مرور بعد از 3 ثانیه، در عرض 3 ثانیه این لود شد. این نوشته ما دوباره پریویو میزنیم، اول وجود نداره، بعد در عرض 3 ثانیه لود میشه. اوپاسیتی از اوپاسیتی 0 به اوپاسیتی 100% تبدیل میشه.
خب اگه دوباره روی نوشته کلیک بکنیم قسمت پیج تریگر یه دونه فید این اضافه شده که قبلا نبود. حالا فید این رو باز میکنم، دوباره داخلش چه فید این هست، اینا میذارم کلیک میکنم تا بره تنظیماتش. گفتم که اگه ما ست از انیمیشن از اینیشیال استیت نداریم چه اتفاقی میفته؟ این تیکو برمی‌دارم، حالا پلی میکنم. دیدین اول وجود داشت، حذف شد، دوباره وجود اومد. سیو میکنم، دوباره دقت کنید اول صفحه هست، بعد صفر میشه اوپاسیتیش، بعد دوباره یک میشه. یعنی که به صورت اینیشیالی به صورت در ابتدا وجود داره نوشته، زمانی که پیج لود بشه اول این نوشته وجود داره، بعد حذف میشه، بعد دوباره، یعنی اصلا مشکل داره، این اشتباهه. پس حتما حواستون باشه که تو تنظیمات زمانی که در لحظه صفر این ست از اینیشیال استیت هم بزنین، یعنی در لحظه صفر اصلا وجود نداشته باشه. خب حالا سیو میکنیم. خب دوباره باز وارد همین قسمت فید این میشیم. حالا میخوایم پاراگراف رو همین کارو باهاش بکنیم. اول اوپاسیتیش صفر کنیم، بعد 100%. میایم رو حالت اند کلیک میکنیم، اوپاسیتی انتخاب میکنیم، میبینیم که این دفعه تغییر کرد پاراگراف. قبلا هدینگ بود پاراگراف. اگر که احیانا فراموش کنه اشتباه شد، مثلا الان خودش اتومات پاراگراف رو انتخاب کرده. خب اگر احیانا این فراموش کردین این کارو بکنین، مثلا رو اومدین رو همین هدینگ بود، اند رو زدین، اوپاسیتی زدین، این اومد هدینگ انتخاب شد. حالا چیکار کنیم که عوض کنیم به پاراگراف؟ راحت رو همین راست کلیک کنین، گزینه چنج تارگت داره، اینو میزنین. حالا کدوم یکی از این المان ها رو میخواین باهاش کار کنین اون انتخاب میکنین، پاراگراف انتخاب میکنین، تمام. یعنی هیچ مشکلی نیست. حالا اوپاسیتیشو میخوام باز دوباره مثل از پایین میایم صفر میذاریم. همچنین اینم میگیم ست از اینیشیال استیت، یعنی به صورت اولیه وجود نداشته باشه. دوباره رو اند کلیک میکنیم، اوپاسیتی، دوباره هم مطمئن باشین که پاراگراف انتخاب شده حتما. حالا اوپاسیتی 100%. البته 100% ظاهرا اینجا هست اما این وجود نداره، در 100% نسبت خودتون 100% تبدیلش کنین. حالا 100% کردیم و تمام. اگه دقت کنین اینجا این قسمت بالا که اینیشیال شد، جفت دوتا اینا به صورت اینیشیالی وجود اوپاسیتیشون صفره، برای همین پاراگراف رفت بالا. خب تمام. خب الان بذارین که باتن رو هم همین کارو باش بکنیم. زمانی که پیج لود میشه باتن هم دیده نشه، پس باتن انتخاب میکنیم، رو اند میزنیم، اوپاسیتی رو انتخاب میکنیم، میایم مقدارش رو 0% قرار میدیم و انتخاب میکنیم به عنوان استیت اولیه‌اش. دوباره اند اوپاسیتی، این دفعه اوپاسیتی رو روی 100% میذاریم. تمام. حالا میریم چک میکنیم، سیو میکنیم همه رو. یعنی پریویو که بزنیم نباید این سه تا المان باشن و بعد به مرور بیان. میبینید که اول این اومد، بعد این اومد، بعد همزمان با این اومد. خب حالا میام این ترتیبشون رو انتخاب کنیم. بریم دوباره تو قسمت فید این. در مرحله اول که همه اینا در این قسمت اول نشون بده که هر سه تا اینا فید شدن، یعنی اوپاسیتیشون صفره. قسمت دومی که اینا به پشت سر هم دیگه قرار میگیرن. اولی میبینیم اول این هدینگ میاد ظاهر میشه، بعدش پاراگراف، بعدش هم باتن. حالا بین اینا میتونیم فاصله ایجاد کنیم. گفتیم که هدینگ 3 ثانیه زمان رو برای ظاهر بشه، پاراگراف یه دیلی داشته باشه به اندازه مثلا نیم ثانیه دیلی داشته باشه، بعد مدت زمانی که ظاهر میشه مثلا 2 ثانیه باشه. باتن هم یه نیم ثانیه دیلی داشته باشه، بعد مدت زمانی که ظاهر میشه مثلا اینم 2 ثانیه باشه، حالا که بهتر بتونید ببینید. حالا همینجا میتونیم یک چکی بکنیم، رو هم پلی کلیک میکنیم، اول این میاد در 3 ثانیه، نیم ثانیه تأخیر داره، بعد حالا این مدت زمان 2 ثانیه طول میشه ظاهر بشه، بعد از نیم ثانیه تأخیر باتن هم خودش نشون میده. حالا سیو میکنیم، میریم تو پریویو کلیک میکنیم، عنوان، نیم ثانیه تأخیر پاراگراف میاد در عرض 2 ثانیه، نیم ثانیه تأخیر باتن ظاهر میشه در عرض 2 ثانیه. میتونید زمانش رو کمتر کنید که خیلی سریعتر اتفاق بیفته. مثلا عنوان رو دیگه بذاریم روی به جای 3 ثانیه این هم 2 ثانیه باشه، اینا رو مثلا بکنیم 1 ثانیه.
حالا سیو میزنیم و دوباره چک میکنیم برای مرحله آخر. تمام. خب دیدیم وقتی پیج لود میشه یکی عنوان، پاراگراف و باتن ظاهر میشه. حالا میخوایم یه قدم حرفه‌ای تر کنیم، کارمون رو جذاب‌تر بشه. اینجا میایم به همین انیمیشنی که درست کردیم فید این کلیک میکنیم، میریم داخل. یه انیمیشن دیگه میخوایم اضافه کنیم، اونم موو هست، موو این. بعد نیست که اسم اینو عوض کنیم، اسم انیمیشن رو از فید این مثلا به جاش بذاریم هیرو، چون این مربوط به بخش هیرو میشه. خوبه که اسمش بزنیم هیرو که آینده که اینتراکشن های بیشتری برای المان های دیگه گذاشتیم قاطی نشه. حالا میخوایم اول که صفحه لود میشه ابتدا که هیچی نیست، همش اوپاسیتی هاشون صفره. میخوایم یه مقدار موو بکنه، یعنی مثلا این عنوان از پایین یکم بیاد بالا، عنوان از این پایین یه مقدار بیاد سمت بالا. یعنی مثلا اینجا اگه بالفرض 40 پیکسل مثلا فاصله باشه، بیاد مثلا به 0 پیکسل به اینجا برسه. همچنین باتن هم به همین شکل از این پایین بیاد بالا. این دوتا از پایین بالا بیان ولی پاراگراف سر جاش بمونه همینجا. هدف اینه. خب برای این کار ابتدا باید وضعیت اینیشیالی، وضعیت ابتدایی اولیه‌اش رو مشخص کنیم که گفتیم کجاست، 40 پیکسل پایینه. ما از صفحه عنوان رو انتخاب میکنیم، عنوان و هدینگ رو انتخاب میکنیم. بعد حالا میایم از این گزینه‌ها گزینه موو رو انتخاب، ترانسفورم موو رو انتخاب میکنیم. خب میخوایم چه از این قسمت‌های پایین میبینیم که در راستای وای میخوایم حرکت کنه. در راستای وای میخوایم ابتدا باشه 40 پیکسل، یعنی پایین میاد. این خودش هم جهت مثبت گفته رو به پایینه، جهت مثبت رو به پایین زده. یعنی ما مثبت 40 بزنیم یعنی میاد مثبت 40 تا میاد پایین. وقتی میگه مثبت 40 پیکسل میاد پایین. بگیم اینجا منفی 40 تا میره بالا، جهت مثبتش رو به پایین. خب وقتی میگیم 40 یعنی 40 تا بیاد پایین. حالا این در حالت اولیه است. خب میخوام بهش بگیم این حالت اولیه است، پس لازمه که این set as initial state رو بزنیم. این حالت قبلی که opacity 0 رو این تیک رو زدیم. کجا رفتیم بالا؟ حالت اولیه تو این قسمت بین کنار اینا قرار گرفت. حالت ثانویه‌اش می‌خوایم انتخاب کنیم، دوباره رو اند کلیک می‌کنیم، موو دوباره. این دفعه می‌خوایم حالت 0 قرار بگیره، همین وای در حالت 0، یه 0 کلیک اینتر می‌کنیم. تمام. خب این می‌خوایم اینجا از اینجا برمی‌داریم از این جدول این قسمت. هدینگ رو می‌گیریم میاریم بالا، می‌ذاریمش کنار هدینگی که اوپاسیتی داشت. می‌خوایم بگیم این دوتا با هم دیگه اجرا بشن. رو همین حالت موو کلیک می‌کنیم. استارت رو دو گزینه داره، میگه after previous action یا with previous action. ما طبیعتا میایم گزینه دوم یعنی with previous action، با اکشن قبلی، با اتفاق قبلی همزمان اتفاق بیفتن. تا دیلیش که صفر، قبلی چقدر دوریشنش چقدر بود؟ 2 ثانیه بود. اینم دوریشنش رو به جای نیم که دیفالتش نیمه 2 ثانیه. تمام. حالا بعد نیست یک تستی بکنیم. می‌بینیم یک مووی به سمت بالا داره، یعنی هم اوپاسیتیش از 0 به 100 میاد، هم مووش از 40 پیکسل میاد به 0 پیکسل. می‌خوایم همین اتفاق دقیقاً برای باتن هم بیفته. دوباره رو باتن میتونیم کلیک کنیم، حالا روی این قسمت یا اینجا فرق نمی‌کنه. المان باتن رو انتخاب می‌کنیم، اندو میزنیم، موو رو انتخاب می‌کنیم، مثل همون دقیقاً اینم میگیم مثلا 40 پیکسل پایین باشه در اینیشیال اول، در وضعیت اول. خودش اتومات میره قسمت بالا قرار میگیره. دوباره end move، این دفعه 0 اینتر میزنیم و مجددا این که در کنار باتن قبلی هستش، فقط کافی اینجا به جای after previous action with previous action بزنیم و دوریشن اینو نگاه کنیم. ببینید 1 ثانیه طول کشیده. این دیلیش 0، بعد دیلیش رو اینم یه دیلی 0.2 ثانیه بدیم و دوریشن هم که اتومات اینم گرفت. اینم به لحظه جابجا شد، اوپاسیتی با چیز هم دیگه کم جابجا شدن، برای همین اینجوری دیده میشه.
هر دوتاشون مثل هم باشن. دوریشن این هم 1 ثانیه، دیلیش هم 2 دهم. خب الان تنظیم شد درست. اوپاسیتی و موو برای باتن دیلیشون یکی باشه، دوریشنش یکی باشه، استارت موو همراه با قبلیه باشه. حالا چک میکنید یه حرکت نرم به سمت بالا ظاهر میشه، دوباره حرکت نرم به سمت بالا. تمام. سیوش میکنیم، اینو در حالت پریویو چک میکنیم. تمام. همچنین میتونیم برای دیوایس مثلا موبایل چک کنیم. خیلی عالی. یکم باتن 40 پیکسل براش زیاده، میتونیم کمترش کنیم. بیایم رو حالت برای باتن موو اولیه‌اش کلیک میکنیم، 40 تا زیاده براش، مثلا میزنیم 20 پیکسل. حالا سیو میکنیم، دوباره بیایم برای مثلا تبلت چک میکنیم. خیلی هم زیبا. همچنین دوباره برای موبایل میتونیم چک کنیم. خب تمام. این بود یک هیروی اسپانسیو شده با انیمیشن های ساده ولی جذاب و حرفه‌ای. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. اگر دوست داشتین این آموزش رو لطفاً لایک کنید. اگه خواست ویدیوهای بعدی رو هم تماشا کنید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. موفق و خوب و خوش باشید.